بچه‌ها مدام با این واژه تهدید شدن که من اختیاراتی ندارم به صورت کامل و الا همتون اعدام میکردم. به هر بهانه روان و جانشان مورد حمله های ناجوان مردانه قرار میگیره. به جرم متفاوت اندیشیدن. فرق چندانی هم نمیکنه که دهه 90 باشه با مردان قانونی مثل محمد هاشمی، قاضی ناظر زندان، یا بازپرس‌های خشنی چون افشین محمدی درشوری که تلاش دارن زنان خانواده زندانیان رو به گروگان بگیرن، یا مجید ترابپورها، رئیس زندان عادل‌آباد در دهه 60 و دامادش مسئول انفرادی و کشتار دختران باکره‌ای که پیش از اعدام مورد تجاوز قرار می‌گرفتن. این زندان قبل از انقلاب زندان عادل‌آباد بوده، بعد از انقلاب نام زندان مرکزی شیراز تغییر پیدا کرد. یکی از امنیتی ترین زندان‌های ایران. حتی اعتصاب غذا هم که یه حق طبیعی زندانیاست، اونجا برای زندانیای به قول خودشون امنیتی جرم محسوب میشه و بلافاصله زندانیایی که دست به اعتصاب غذا میزنن منتقلشون میکنن به بند ارشاد که اصلا جای خوبی نیست اصلا. شیراز شهر شعر و راز و عشق و مهربانی، در میان سروهای سر به فلک کشیده و شکوفه های بهار نارنج و نرگس های عاشق و حافظیه و سعدیه و باغ سرسبز دلگشا و در محله‌ای که عادل‌آباد خونده میشه دیوارهای سر به فلک کشیده که در دلشون 10 نفر به گناه فکر کردن محبوسند. زندان عادل‌آباد برخلاف زندانی مثل تهران بزرگ که توسط خود زندانیان ساخت شده تو کل ایران معروفه، یعنی سیستم امنیتیش از همه زندان‌های حال حاضر ایران بسیار قوی‌تر و محکم‌تره. در دهه 50 زمان ساخت این زندان بلوار عدالت جنوبی منطقه‌ای خالی از سکنه به شمار می اومد، اما حالا یکی از محله‌های اصلی شهره و این زندان رو مثل یک وصله ناجور در دل خودش جا داده. کلی مجموعه دارای 2 ساختمان مجزاست، یعنی ساختمان بازداشتگاه و ساختمان زندان مرکزی. این 2 ساختمان در فاصله نزدیک هم قرار گرفتن و یک دیوار بزرگ بتونی بین اونا واقع شده و اونا رو از هم جدا کرده. زندانی که به دلیل قدیمی بودن از نظر ساختمان وضعیتش چندان مناسب نیست و نه سیستم تهویه‌اش اونطوری که باید و شاید کار میکنه و نه حتی آب قابل آشامیدن داره. با این وجود هرچند ظرفیت واقعیش 1400 نفره، اما اغلب چند برابر بیشتر زندانی در اون نگهداری میشه. در زمان من 5200 تا زندانی مرد بودن و 300 تا بند نسوان خانوما بودن. ما جا نبود بخوابیم، رو بغل میخوابیم، یعنی جا نبود که رو کمر بخوابیم. و یادمه روز 3 و 4 که من اونجا بودم 13 تا شپش از تو بدن من اومد بیرون. کثیف‌ترین جای دنیا بود اونجا. بندهای این زندان عبارتند از بزرگسالان، دستیاران، سبز نوجوان، قرآن، آموزش، سلامت، پاک، همت، علوم قرآنی، نشاط، سعادت و تربیت 1 و 2. این زندان متشکل از یک راهرو یا کریدور مرکزی بزرگ که ورودی اون راهرو از گیت بازرسی تا و انتهای اون تا وارد انتهای ساختمان ادامه داره. اما درباره بند اندرزگاه سبز بزرگسال 4 واحد داره این اندرزگاه. واحد یک این اندرزگاه رو برای زندانیان عقیدتی و سیاسی در نظر گرفتن تحت نام بند 14 امنیتی. در امنیتی و خیلی بزرگ برای این اندرزگاه در نظر میگیرن. زندانیان سیاسی محروم میشن حتی از تردد توی راهروی مرکزی بند اندرزگاه سبز. در این بین سویت‌های قضایی ولی جایی برای به اصطلاح ارشاد زندانی‌های جسور و سرکشه. که عادل‌آباد 2 سویت قضایی داره، یعنی یک زیرزمین و 2 بند عبرت. زندانیان که اینجا منتقل میشن از استفاده تسهیلات ممنوعن، مرخصی، ملاقات و امکان استفاده از تلفن رو ندارن و انتقال بهداری. 3 تا اتاق بود که نه برق داشت
نه آب داشت، نه ساعت داشت، نه میدونستی کی روزه کی شبه، که هر کی اونجا بود زمستون کلیا هر کی میرفت چرت میکرد برمیگشت. لخت مادرزارت میکنن 2 تا لباس، یعنی یه پیرن و یه شلوار که حتما خونیه، حالا خودزنی که حتما خونیه، میدن میپوشی و میری داخل بند. اما بند زنان وحشتناکتر و با امکانات به مراتب ناچیزتر. اگه به بخش مردان زندان عادل‌آباد بگیم جهنم، بخش زناش اصلا هیچ اسمی نداره، خیلی وحشتناک، شرایطشون کاملا غیر انسانیه. تو بند زنان اغلب یا قاتلن یا مواد مخدری هن. حالا این وسط 4-5 نفرم که فعالیت سیاسی اجتماعی مدنی دارن میبرن قاطی اینا، کثیف بدون امکانات اولیه رهاشون میکنن به امید خدا. شاید دلیل این همه فضای بسته امنیتی و ایجاد رعب و وحشت چیزی نباشه جز این که زندان عادل‌آباد روی نقطه صفر بیخبری نشسته و نور رسانه ها نتونسته سیاه چاله های تاریکش رو روشن کنه. به همین دلیل هم باز قاضی هایی مثل سید محمود ساداتی در حصار دیواراش پا گرفتن که گروهی اونا رو خلخالی های دهه 90 لقب دادن. خیلی آقای ساداتی آدم مثل خلخالی، تمام عرصه‌ها تنگ کرده، یعنی یه جوری زندان سادات بود بند سیاسی. رویش سبز مام ایران، ریسمان.